بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخوایم یک مثال کار کنیم در مورد تعادل و یا اکولیبرم. برای ما یک مثال داده که در اینجا یک وزن توسط دو کیبل چی میشه، ای سپورت میشه یا ای را برداشت میکنه. برای ما گفته که شما تی سی را پیدا کنین و همچنان تی ای را پیدا کنین که چند میشه، یعنی در این کیبل قوه چند میشه و همچنان در این کیبل قوه چند میشه که دولت تعادل به. اگر دولت تعادل نبه ای میشه که کنده شوه یا میشه ای برداشت کردن نتونه. ما باید در کیبل ها قوه ها را پیدا کنیم. خیلی به این خاطر اول چی رسم میکنیم؟ ما باید اف بی دی رسم کنیم یا فری باد دیاگرام رسم کنیم. به خاطر از اون ما باید محورات جور کنیم به این شکل: محور x، محور y. در اینجا ما یک قوه داریم که قوه رسم میکنیم، قوه تی سی میگیم. قوه تی سی ما اینی قوه است. وقتی که از اینجا که بالا قطع کنیم ما و از اینجا قطع کنیم میره و از اینجا قطع کنیم، سه دانه در اینجا قوه وجود میاد. یکی قوه چی به وجود میاد به این شکل، قوه تی سی اینجا به وجود میاد و همچنان در اینجا که هست قوه تی ای به وجود میاد و همچنان اینجا که هست همون وزن جسم به وجود میاد که کتلش که هست 60 کیلوگرم است. اینجا وزن چند میشه؟ دبلیو مساوی میشه به 60 ضرب 9.81. خیلی وقت 60 ضرب 9.81 کنیم میشه 588.6 نیوتن. به این شکل ما اینجا وزن تبدیل کردیم به نیوتن. خیلی یک قوه اینجا شد، یک قوه دیگه در اینجا میشه به این شکل که قوه ما میشه تی ای و یک قوه دیگه ما در اینجا است که قوه وزن میشه که 588.6 نیوتن. به این شکل ما سه قوه داریم. اینجا زاویه که است 45 درجه است و اینجا که است یک مایل داده برای ما که 4 و 3 و 5 به این شکل. در اینجا شما میبینید که تی سی دو مرکبه داره. یکی مرکبش میشه مرکبه افقیش و یکی میشه مرکبه عمودی به این شکل. همچنان تی ای دو مرکبه داره، یکی مرکبه عمودی به این شکل و همچنان اینجا یک مرکبه دیگه داره که مرکبه افقیش است. حالا به خاطر از اینکه ما بتونیم تعادل اینجا ما برقرار کنیم، ما گفته بودیم دو شرط داریم: یکی مجموع قوه ها باید صفر شود و دیگه مجموع مومنت ها صفر شود. در اینجا میبینید که تمام قوه ها در یک نقطه عمل میکنه. خیلی در اینجا مومنت به وجود نمیاد. خیلی مومنت که اینجا به وجود نمیاد، ما صرف چی میکنیم؟ مجموع قوه ها را صفر کنیم که در اینجا تعادل به وجود بیاد. خیلی نوشته میکنیم که سیگما اف ما باید مساوی به صفر شود. سیگما اف به این معنی که تمام قوه ها که به محور x است، به محور y است و به محور z است، این باید مساوی به صفر شود کلش. شما قسمی که در اینجا میبینین که در محور x ما چند قوه داریم. در محور x یک قوه ما ای میشه، ای است یک قوه است، دو قوه ما داریم. خیلی نوشته میکنیم در محور x از اینجا مساوی میشه به یک قوه ما است تی سی، مرکبش نوشته میکنیم تی سی ضرب مرکبه افقیش چند میشه از تی سی. از تی سی مرکبه افقیش میشه کوساین 45. خیلی نوشته میکنیم ضرب کوساین 45 درجه. این شد مرکبه افقی تی سی. دیگه کدام است؟ دیگه قوه دیگه ما است که به رنگ آبی است. آبی جهتش به این طرف است. چی میتیم؟ ما منفی میتیم. نوشته میکنیم منفی تی ای ضرب چی میکنیم؟ ضرب کوساین میکنیم. کوساین از زاویه که است همراه زاویه مساوی است. خیلی کوساین چیز ظلم مجاور بر وتر. خیلی نوشته میکنیم تی ای ضرب 4 بر 5 مساوی میشه به صفر به این شکل. حالا دیگه اف وای ما چی میکنیم که باید مساوی به صفر شود؟ در محور وای چند قوه داریم؟ یک قوه ما که از 588 است، دیگه که از مرکبه تی سی است و دیگه مرکبه تی ای، یعنی سه قوه در محور وای ما داریم. خیلی نوشته میکنیم که تی سی ضرب مرکبه عمودی تی سی چه رقم به دست میاد؟ به این زاویه 45 چی میگیریم؟ ما ساینش میگیریم. نوشته میکنیم ساین 45 درجه. دیگه چی هست؟ مرکبه تی ای هم به وجود میاد اینجا به رنگ آبی که هست. خیلی نوشته میکنیم مثبت، به خاطر درجات مثبت هست. نوشته میکنیم تی ای ضرب به این زاویه که هست مرکبه عمودی چی میشه؟ ساین میشه. میکنیم از اینجا که ساین بگیریم
ساین میشه ضلع مقابل بر وتر، یعنی 3 بر 5. نشته میکنیم که 3 بر 5. و دیگه یک قوه دیگه هم داریم که 588 است. به جهت پایین نشته میکنیم منفی 588.6 نیوتن مساوی به 0. این را میگیم معادله 1 و این را میگیم معادله 2. در اینجا قسمی که میبینیم کدام قوه در محور زید نداریم، خیلی اینجا که است این مساوی به 0 میشه خودش. از این صرف نظر میکنیم به خاطر قوه نداریم، صرف همین دو دانه را محاسبه میکنیم fx و fy. از معادله اول ما قیمت چی را پیدا میکنم؟ ما قیمت ta را فرض کنیم از اینجا پیدا میکنیم. نشته میکنیم ta مساوی میشه به ta ضرب 4 بر 5، این مساوی میشه اگر این طرف ببرم این میشه tc ضرب کوساین 45 درجه. از اینجا ta مساوی میشه به 5 ضرب tc ضرب کوساین 45 بر 4. به این شکل وقتی که را محاسبه کنم میشه 0.884 tc. به این شکل یعنی ما قیمت ta را از جنس tc پیدا کردم. این را از معادله اول ما پیدا کردم. این را چی میکنم؟ در معادله دوم وضع میکنم. خیلی معادله دوم میگیرم که tc خودش tc ضرب ساین 45 درجه مثبت به جای ta ما قیمت این را وضع میکنم 0.884 tc ضرب 3 بر 5 منفی 588.6 نیوتن مساوی به 0. از اینجا بسیار به سادگی میتونم tc را پیدا کنم که tc مساوی میشه به 475.66 نیوتن. این شده قیمت tc. حالا اگر قیمت tc را ما بگیرم در معادله اول وضع کنم، به جای tc ما قیمتش وضع کنم، نشته میکنم که ta از معادله اول 4 بر 5 خودش این مساوی میشه به tc را قیمتش ما پیدا کردم که 475.66 است نیوتن ضرب کوساین 45 درجه. از اینجا میتونم که ta را پیدا کنم. ta مساوی میشه به 420 نیوتن. در اینجا دو قوه پیدا شده، کم کیبل tc پیدا شده و همچنان ta پیدا شده. tc ما کسته کشش در کیبل c 475 است و همچنان در کیبل دیگه کس 420 است. به این شکل این مثال ما حل شد. سابسکرایب کردن کانال هم از یادتان نره.